اگه بیای بفروشی و یک نفهمی از 210% میتونی که از اپتوس بگیری. $5000 آمریکایی هر ایتریوم ما بریم ببینیم. ارز دیگه به نام ادا است، تقریبا 50% بالا رفته ولی ایتریوم تا بالا شور نخورده. لطفا اشتباه نکنین و ارزهایتون نفروشین. اگر میتونین زیادتر بخرین چون ارزهای دیجیتال قرار است انفجار بکنه. امروز در این ویدیو آلت کوین ها رو برای شما معرفی میکنم که واقعا ارزش سرمایه گذاری داره که 1200% فایده رو برای ما نشون میده و دلیل از ایتریوم و بیت کوین می داشته باشیم. و اشتباهی است که هر کس انجام میده. اگر درست نفهمی که اینجا چی کار بکنی بدون شک پولای خود از دست میدی و هیچ وقت هم از کریپتو نمیتونی که پول درآمد داشته باشی. بیت کوین در تایم فریم روزان در منطقه ارزش است. فقط یک عرضه نیست که دو عرضه هم ترند لاین داریم و همچنان ما منطقه ارزه نزدیک شده رسیم. امکان داره که بازار واکنش منفی نشون بده. حتی بتونیم قیمتایی رو ببینیم، قیمت 90000 92000 ببینیم. ولی چی میشه اگر قیمت بالا بره و اینجا برای ما تاییدیه بده که لانگش بگیریم؟ بریم بعضی فاکتورها رو باید چک بکنیم و بعدش بگیم که بیت کوین به کدام طرف زیادتر دلش هست که روان باشه. اولا اگر قیمت پایین میاد ما باید سناریو داشته باشیم. یعنی در قیمت پایین چی کار باید انجام بدیم؟ باید جایگزین برای بیت کوین داشته باشیم. مثلا کدام اسیت‌های دیگه را بغیر از بیت کوین ما خریداری بکنیم زمانی که بیت کوین اصلاح میکنه، یا پولا میاد داخل ایتریوم یا داخل آلت کوین های بزرگ میاد، کدامش میاد و چگونه یک استراتژی برای خود داشته باشیم. ما اولین چیزی که ما باید چک بکنیم دلار میشه. دلار آمریکا مناطق تقاضای خدا که اینجا بوده همه شکستانه و رو پایین روان است. و ما قسمت در ویدیوهای قبلی براتون میگفتم و زمانی بود که ویدیو رو اینجا ضبط میکردم که دلار ضعیف شده و نرخ دلار یا ارزش دلار در بازار جهانی رو به کاهش است. وقتی که رو به کاهش باشه ارزش دلار در بازار جهانی، بیت کوین، استاک، هر بازار دیگه که با دلار معامله میشه رو رشد میکنه. چرا؟ به خاطر که سرمایه گذارای خرد و بزرگ، کسایی که میدانن ارزش سرمایه گذاری دیگه نمیخوان که دلار خود هولد بکنن و تبدیلش میکنن به اسست ها تا اینکه نقص نکنن، چون دولت چاپ میکنه زیادتر دلار، چون دولت نرخ اینترست ریت بالا و پایین میبره و این مشکلات خود داره. واسه خاطر هر قدر که دلار نزولی شود به نفع بازارهای مالی است، به نفع کریپتو، به نفع استاک و به نفع هر بازار دیگه که با دلار خرید و فروش میشه. مثلا خانه یا همچنان میتونه که پایین بیاد. تا این فریم هفته‌وار اگر بریم برای ما قشنگ نشان میده که بازار دلار نزولی است و یک روز بعد این کندل بسته میشه. اگر کندل به این شکل بسته شود که ما زیادتر میتونیم ریزش دلار ببینیم یا این دلار ارزش خود در بازار از دست میده و زمانی که بازار ارزش خود از دست میده دلار شروع میکنه بیت کوین به رشد کردن. حالا مثلا بیت کوین ببینین تا این فریم هفتگی درست است که اینجا ما نزول بودیم، تا این فریم هفتگی قشنگ انگولف بسته کرده است. انگولف چی معنی؟ یعنی که فروشنده ها فروختن خیلی زیاد، خیلی زور خریدن ولی بازم بیت کوین یک کندل انگولف بزرگ بسته کرده است. یعنی که اصلا در قصه شنیده تا این فریم هفتگی قیمت بیت کوین سعودی است. اگر ما از لگای حرکتی استفاده بکنیم اینجا تا به اینجا که حالا شاید خنده بکنین که مثلا عزیز دل امکان نداره فلان بسم الله، ولی ویدیو قبلی من از سالهای پیش که براتون مونده بودم من از بیت کوین $1,00,000 صحبت میکنم، میگه خنده میکنن که بیت کوین $1,00,000 امکان نداره. حالا براتون میگم وقتی اگر رشد ما در پیشروی داشته باشیم یک بیت کوین بالاتر از $1,30,000 آمریکایی میشه. حالا $1,30,000 نگی، برای $1,20,000 $1,29,000 مثلا قیمتای اینجا یک منطقه برش بکش، اینجا میتونی که سیو سود بکنی و یکی از بهترین استراتژی است که شما از لگای حرکتی استفاده بکنین. حالا که ما فهمیدیم که قیمت بیت کوین میتونه که رشد بکنه، حتی ما بریم قیمتای چند $37,000 ببینیم. حالا بریم ایتریوم تحلیلش داشته باشیم ببینیم که ایتریوم به کدام وضعیت قرار داره. حالا که بیت کوین به نظر من در هفته‌های پیشروی سعودی است و روند مشکل. حالا در کوتاه مدت شاید اینجا بتونیم یک واکنش منفی نشان بدیم، قیمت بتونه کم دیگه هم پایینتر بیاد، ولی بدون شک قیمت پس دوباره بالا میره و قیمت‌های بالاتر از $1,20,000 آمریکایی را هر واحد بیت کوین خواهد دید و شما شاهدش خواهد بودید. و در لابلای ویدیو برای شما ارزهای را معرفی میکنم که با پول کم میتونن سرمایه گذاری بکنید و گینای خوبتر بگیرید نسبت به بیت کوین، چون بیت کوین یکم که با پولای زیادتر است و با کسایی که بلند مدت ترید میکنن. اگر کوتاه مدت ترید میکنی و پول کمتر داری و استا میتونه که ریسک بلندتر داشته باشه و همچنان فایده زیادتر برای شما داشته باشه. همه ما شما میفهمین که بازار متشکل از روندها میشه که یک روند سعودی را برای ما نشون میده، اینجا یک روند سعودی را نشون میده، اینجا روند نزولی را نشون میده و چه زمان یک روند نزولی به سعودی تبدیل میشه. مثلا اینجا روند نزولی ولی اینجا روند میشه سعودی. چگونه بفهمیم که روند سعودی شده و بازار میتونه که رشد بلندتر داشته باشه؟ اولا اینجا منطقه عرضه ما می باشه، قیمت آمده پایین نزولی، ولی دوباره وقت زمانی که رشد میکنه بسته میشه کندل بالاتر از جایی که
قبلا بود، یعنی ایتیچ میزنه در کوتاه مدت و بعدش دوباره بازار نزولی می باشه. روند بعدیش بلندتر از منطقه‌ای که قبلا بسته شده بود اینجا بسته میشه و بالا میره و به این شکل ما شما میفهمید که روندش سعودی است و میتونه زیادتر رشد بکنه. اگر شما اینجا متوجه میشدین اینجا یا اینجا میتونستین که اتریوم خرید بکنین و گین چند درصدی را از پیش بگیرین، 70% را از پیش بگیرین. حالا ما چگونه میفهمیم که اینجا روند تغییر میکنه؟ ما روند نزولی داشتیم که اینجا قیمت آمده پایین ولی بعدش دوباره بازار شروع کرده است و اینجا یک پول بک ما میبینیم. حالا البته پول بک زمان تبدیل میشه به یک روند یا ادامه روند زمانی که بازار بیایه و یک سطح دیگه را از اینجا و بالا بشکنه. اینجا مثلا بسته کنه 3000 و پس دوباره بیا مثلا کمک اصلاح بکنه به خاطر که پول بک است و مثل که اینجا بازار هی بالا میره هی اصلاح میکنه، هی بالا میره هی اصلاح میکنه ولی روندش سعودی است. بازار بیایه اول اصلاح، بعدش رشد میان مدت، پس دوباره اصلاح و بعدش دوباره رشد، بعدش اصلاح، بعدش رشد. اساسا شما متوجه بشین قیمت اتریوم رسیده به 4000 5000 دلار آمریکایی رسیده و این قسم روندار شکل میگیره و فعلا به نظر من که روند اتریوم همچنان سعودی است چون چند فکت داره. حالا بریم چارت اول مکمل براتون پاک میکنم. بریم چارت کوین بیس ببینیم. کوین بیس که از استاک آمریکا سهام خود میفروشه و هر کسی میتونه که بالای سرمایه گذاری بکنه. هر زمانی که اتریوم بالا میره یا او بالا میره اتریوم هم بالا میره و هر زمانی که او پایین میره اتریوم هم کارش یک جای پایین میره چون خیلی ربط به دیگه داره و سرمایه گذارا کوشش میکنن که قسم سرمایه گذاری بکنن که نظر بر روند باشه، نه اینکه از دل خود کدام سرمایه گذاری بکنن. و استاک کوین بیس تقریبا 50% بالا رفته ولی اتریوم تا بالا شور نخورده. حالا بریم ببینیم کمپیرش میکنیم. اینجا دنستق است تا هر زمانی که اتریوم رشد میکنه چارت هم رشد میکنه، اتریوم رنج میزنه چارت هم رنج میزنه. یعنی کوین بیس وقتی اتریوم نزولی میشه یا هم نزولی میشه، هر زمانی که اتریوم سعودی میشه یا هم سعودی میشه. البته این چارت از اول شکل میگیره بعدش اتریوم شکل میگیره قیمتاش و بعدش ببین اینجا در حالی که این کاندل جور نشده بود یعنی ساخته نشده تا این فریم هفته‌وار ولی کوین بیس اینجا سیگنال فروش داده بود. ببین اینجا کاندلش نزولی شده بود. اینجا باز همچنان روند نزولی میشه سعودی میشه پس دوباره نزولی ولی فعلا استاک کوین بیس سعودی شده یعنی ETH اینجا را شکستانده ولی اتریوم تا بالا رشد نکرده. اتریوم از اینجا تا اینجا اگر رشد بکنه چند درصد خواهد بود؟ همین اگر تاریخش ببینیم همیشه وقت رشد داشته اتریوم با کوین بیس یک جای ولی فعلا این رشد کرده. اگر از این قیمتی که فعلا از اتریوم ما ببینیم تا منطقه‌ای که فعلا کوین بیس رشد کرده اینجا میشه 89% بالا میره و تقریبا 104% اتریوم میتونه که رشد بکنه. 104% و قیمت هر دانه اتریوم کجا میرسه؟ حتما در کامنت برام نوشته بکنید. فعلا برای قیمت اتریوم ببینید و 104% مثبت بزنین برای اتریوم ببینین که قیمت به کجا میرسه. حالا بریم مکمل چارت خود کوین بیس چک بکنیم. چارت تنهایی کوین بیس اگر چک بکنیم بدون از این ببینین اینجا روند برامون نشان میده که از اینجا تا اینجا بسیار خیلی رشد کرده 142% ولی روند آخریش که اینجا رشد کرده تقریبا 50 چند درصد از 4 ساعته اگر ببینیم اینجا شروع شده روند سعودیش. از اینجا اگر حساب بگیریم ظرف 12 روز تقریبا 50% بالا رفته و امکان زیاد میره که اتریوم همچنان حالا 100% اگر نره 50% اتریوم میتونه که رشد بکنه 50%. یعنی که ببین ما هر دو چارت براتون اینجا نشان بدم و اینجا میتونین ببینین روند کوین بیس با روند اتریوم. روند کوین بیس نزولی میشه اتریوم هم نزولی میشه، کمک رشد میکنه اتریوم هم رشد میکنه ولی اینجا قرار است که ببینید کوین بیس رشد کرده چند درصد رشد کرده از اینجا تا اینجا 56% ولی 50% بگیر ولی اتریوم تا ولی 50% خود رشد نکرده. اگه 50% اتریوم رشد بکنه 3700 هر واحد اتریوم میشه. هر واحد اتریوم 3745 دلار آمریکایی میشه و نزدیک به ETH خود میرسه. حالا وقتی روند دی شکل میگیره اگر اصلاحی پشت سر نداشته باشیم باز دوباره قیمت پایین نبیه از استاک کوین بیس و هم تو اسکای راکت بالا بره ما میتونیم متوجه شویم که اتریوم میخواد ETH بزنه و قیمت 4000 و 4100 رو بالا بشکنه و طرف 5000 دلار آمریکایی هر اتریوم ما بریم ببینیم. حتما تصمیم خودتان بگیرین قبل از اینکه میخواین در موردش تحقیق بکنین علمتون بیارین. من خود قسمی علم خودم میارم بعدش دوباره میرم میخرم و میفهم که اتریوم چقدر ارز خوب است
با ملکه ارزهای دیجیتال است، بعدش میرم میخرم. ما تقریبا در ریزش قبلی 10 دانه اتریوم خریدیم و هم از داخل صرافی بایننس. اگر شما هم خواستین که اتریوم یا بیت کوین بخرید، حتما از صرافی بایننس استفاده بکنید، به خاطر که پاسپورت افغانی و تذکره الکترونیکی افغانستان قبول داره. میتونید اونجا آزادانه خرید و فروش بکنین. اگر هم میخواین فیوچرز یا بازی بکنین، صرافی کیس ایکس و میکسی لینکاش در پایین هست، میتونید از وام استفاده بکنی فیوچرز. ولی من برات پیشنهاد میکنم اگر نویاد است حتما اسپات ترید بکو با داخل صرافی بایننس کار انجام بده، به خاطر که صرافی بایننس فیس کمتر میگیره و امنیتش بلندتر از نسبت به دیگه صرافی‌ها. و اگر پولای زیاد را وارد میکنی، نگذار داخل صرافی‌ها باشه، داخل لیجر یا داخل هارد والتا بگذار پولایت. از ارزایی که من براتون میخوام بگم یکیش ارز اپتوس هست که در چند روز گذشته روندش سعودی بود و رشد خوب هم داشت. داخل بایننس میتونید شما ببینید میشه و در منطقه تقاضای خود قرار گرفته. از این منطقه ما اگر بریم تایم فریم هفته وار بسازیم، شما میتونین قشنگ ببینین که اینجا مناطقی بوده که همیشه وقت بازار رو بالا پرت کرده، یعنی روانش کرده. یک جای اینجا قیمت بالا برده، یک جای اینجا، یک جای اینجا و یک جای هم اینجا هست. قیمت اگر از اینجا بالا بره، اولین جایی که ما میتونیم که قیمت ببینیم رو به بالا، حالا فرض بکنید قیمت 14 دلار آمریکایی از اینجا تا 14 دلار آمریکایی میتونه قیمت ازی بره و اینجا میتونه که سیو سود بکنیم. منطقه خوب است. از اینجا تا اینجا چقدر؟ از 210% میتونی که از اپتوس بگیری. و این گول نخورین که آلت کوین سیزن مرده دیگه، نمیتونه که ارزها رشد بکنه به خاطر که دلار ضعیف شده، کوین بیس استاکش بالا رفته رسه، کریپتو خوب شده رسه، جنگ بین ایران و اسرائیل خلاص شده و همه چیز به نفع بازار است. اگه اینجا بیای و تو اگه بیای بفروشی و اینکه نفهمی از به خاطر که دانش درست نداری و نمیفهمی چیکار بکنی، میای میفروشی و امروز تو سرمایه گذاری نمیکنی، بزرگترین اشتباهی است که انجام میدی. و اینجا باید منطقه خرید است که باید خرید بزنید. حتما قبل از اینکه خرید بزنین برند موادش تحقیق داشته باشین. و اینجا ما خرید میزنیم از اپتوس و نگهداری میکنم تا قیمت های 210 که تا 210% فایده را از پیش بگیرم. و بعدیش کدام ارز است؟ ارز اواکس است یا اولانچ است. ارز اولانچ یک ارز بسیار سابقه دار و یک ارز بسیار زیاد خوب است. دو قسمت ما میتونم که اولانچ بخرم. یکی در قیمتی که فعلی قرار داره 17.41 اینجا بخرم، چون اینجا منطقه تقاضایش از جاییم که حالا به هر شرایط آمد قیمت به پایینتر از 11 دلار یا 10 دلار رسید، اینجا باز دوباره بخرم و قیمت های بالاتر اولین جایا قیمت های 50 دلار آمریکایی سودا کنم. اگر 50 دلار سودا بکنم از این منطقه میگیرم میشه تا اینجا 180% فایده میگیرم. اینا باور داشته باشین اتریوم رشد بکنه، بیت کوین رشد بکنه، اینا همشون میترقن رشد میکنن، خصوصا زمانی که اتریوم رشد بکنه. 4 تا خبرتون نشان دادم. کوین بیس که رشد میکنه، اتریوم هم رشد میکنه و بعد از اتریوم آلت کوین ها رشد میکنه و اینا از جمله بهترینای آلت کوین ها هستن که باید بفهمی و بالاشون سرمایه گذاری بکنی. و همون قسمی که میبینین اینجا یک بار بازار رشد کرده 670% رشد و قیمت چند بود؟ قیمت 9 دلار 10 دلار بود اگر بیایه، بدون شک که میرم میخرم. و اینجا مثلا قیمتش چند بود؟ دفعه گذشته قیمت ازی بوده 10 دلار و 10 دلار رفته به کدام؟ به طرف 140 دلار که 1200% فایده را برای ما نشون میده. 1200%. اگه بتونی اینجا بخری و هولدش بکنی، البته میتونی که اینمی 50 دلار هم سودا بکنی، منطقه بد نیست. 50 دلار سودا که 200% فایده اگر بخوای نگاهش بکنی تا اینجا 700-800% فایده را میتونی که از این بگیری. اگر قیمتش پایین به زیادتر بخرین، زیادتر هولدش بکنین، یکی از بهترین ارزها است. ارز دیگه به نام ادا است. ادایی که این البته تحلیل خیلی سابقه است که من داشتم. قیمت 0.50 31 67 و 80 اینجا اگر خریده بودین منطقه چقدر رشد کرده بود؟ تا این فریم یک هفته ای است 43% 42% که میتونید سیو سود اینجا بکنید، چون منطقه عرضه است. اینجا خوب سیو قابل مشروط است که میتونید سیو سود بکنید. در قیمت بعدی که اینجا گفتم در قیمت 0.67 اگر میخریدین تا اینجا چند درصد فایده داده بود؟ 27%. قدر خوب نبود. اوکی. و قیمت های 53 براتون مونده بودم که 53 اگر اینجا میخریدین و تا سقف اگر میخواستین بفروشین 67% فایده براتون داده بود. و حالا بازم براتون میخوایم بگم قیمت های دیگه که میتونه ادا را جالبتر بسازه برای خرید. یک قیمتی که فعلا هست، ادا خیلی قشنگ است برای ادا، چون در منطقه تقاضایش قرار داره و منطقه تقاضایش هر باره که رسیده قیمت پام کرده رو بالا. از اینجا مثلا تا اینجا چند درصد؟ 120%. از اینجا تا اونجا چند درصد؟ 67%. حالا 67 نه 50% بگیریم، مثلا در این قیمت ها بریم سیو سود بکنیم 0.78 سنت سیو سود بکنیم اگر در این قیمت ها بریم بخریم. و به نظر من یک پله خرید بکنیم بد نیست. ارز ادا را پتانسیل خوب داره. این روندش هم سعودی است. اگر این رونده که
اینجا اثر ما گیر بکنیم و در این منطقه درست بریم بخریم ارزه داره، تقریبا میتونیم 300% فایده بگیریم. حالا 300 هم نه 50% هم بگیریم برای ما کافی است. اینجا مثلا بیایم بفروشیم نرسیده به سقف قبلیش. ارز دیگه به نام XRP است که شما کلتون میفهمین، XRP را میشناسین. اینجا هست که در مناطقی که براتون رسم میکنم اینجا مناطق است که باید خرید شود به خاطر منطقه تقاضایش است. با اون قسم میبینین اینجا تا اینجا چند است، 72% فایده، از اینجا تا به اینجا چند درصد، 66% فایده، از اینجا تا اینجا چند درصد، 38% فایده. حالا میتونیم بگیم که حالا روندش اگه نزولی شوه میتونه که پایینتر بره، قیمت های مثلا 1.25 و 1.40 و 1.45 و 50 رو ببینه. در غیر صورت ترند لاین ما رو به بالا شکستانده، یعنی روندش میخواد که تغییر بکنه، در حالی که اینجا تغییر کرده بود. اینجا چند درصد فایده برای کلگی داد، اینجا تقریبا 500% فایده برای میگی داد. حالا اینجا که رشد بکنه نظر به ای اگر در سقف قبلی خود برسد تقریبا 55% برای ما فایده میده. حالا نظر به سبک و نظر به استراتژیتون میتونید که از اینا رو انتخاب بکنین، یکی از بهترینا هست میتونید که داشته باشین. اینجا اگر بخرین تا این قیمت ها 20% کوتاه مدت خوب است که بخریم و سیو سودش بکنیم. و این هم ارزای بود که اگر شما بخرین در آینده نزدیک میتونه پام شوه و یک سود و یک گین خوب از بازار بگیرین. حتما یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین، زنگوله رو فشار بدین تا این تحلیل‌ها را اولین نفر باشین که ببینین و شیر بکنین با دوستانتون که اونا هم باخبر شون از این تحلیل‌ها و بتونن زندگی سالم داشته باشن. الله حافظ، نگهدار همه شما.